لازم خب یه مقدارم هم میهنان ما هم در این گیرودار در این دستگیری ها به خصوص وکیلان ایرانی در این باره خیلی تلاش کردند، تو هر شهری که دستگیر شده بودن اینا رو آزاد کردند، شبانه روز از کار و گرفتاری های خودشون زدند و بسیار مسئولانه دویدند. در بیانیه هاشون هم که ما خوندیم تا آخرین زندانی رو آزاد کردند، کانون وکلای ایرانی در آمریکا. صد باید مورد حمایت تمام ایرانیان قرار بگیرن. بله بله به شدت. جابر سبنا یک نکته دیگر هم که به شدت باید بهش برخورد کرد این مسئله عده سیاه پوش بود که امیدواریم دیگه پیش نیاد. عده با لباس سیاه نقاب هم داشتن که کمتر هم من تو رسانه ها دیدم. اینا به دانشگاه در شهر بهلی، اینا به دانشگاه حمله کردن و به شهر حمله کردن و یه مقدار زیادی مردم رو ترسوندند و به تهدید کردند و بسیاری خسارت هم به ساختمان ها و غیره زدند. این هم یکی از اون بازم وقتی که برمیگردیم به تاریخ میبینیم که هر زمانی که آشوب اومده بشریت بر سر دو راه رسیده، برای مدتی این آشوب و آشفتگی باعث میشه که نیهیلیسم یعنی پوچی و پوچیگری از یک سو و یک نوع آنارشیسم پر از هرج و مرج از سوی دیگه رونق پیدا میکنن. بشر احساس بیشتر پوچی میکنه. دقیقا از نظر فلسفی اونم مثلا یک جنبشی بود به اسم نیهیلیسم. بله این نیهیلیست ها عموما میگفتن دنیا پوچه، این دنیایی که ما هستیم پوچیه و تمام اون آرزوهای انسانی اینا را قبول نمی کردن. می گفتن به پوچیگری تمایل عجیب غریبی داشتن. بله. اشعارشون، هنرشون، کتابهاشون، فعالیتهاشون بر اساس همان نیهیلیسم بوده. بله نیهیلیسم. بله. که در روسیه به وجود اومد، بعدن اومد زمان روسیه تزاری رشد پیدا کرد، اومد به کشورهای اروپایی مثل انگلستان و فرانسه و ایتالیا. این نیهیلیسم و آنارشیسم همیشه منظورم از آنارشیسم فلسفه آنارشیستی نیست. بله بله اقدامات هرج و مرج. بله یه عده میرن پای هرج و مرج، اصلا قبول میکنن که جهان پر از هرج و مرجه. بله اینو هم هرج و مرج راه بندازن. عده هم میگن که دنیا پوچه. بله بوده اسلام مرگ خدا هم رسیده، خدا هم مرده. بله بله اینو شعار خودشون قرار میدن. برای اینکه این اولین بار نیست که اتفاق میفته، قبلا این اتفاق افتاده، حالا هم بشریت بر سر اون دو راه هست. بله بله دقیقا. من اونجوری که میبینم همیشه در تاریخ بشر اون راهی رو انتخاب کرده که اون راه به سوی در جاده مسیر خودش رو گرفته که به سمت انسانیت رو دیگر برسید، به سوی انسانیت. این امکانش بیشتر تا هست، یعنی احتمال وقوع این جریان که بشر دوباره راه بهتری رو دیگری رو انتخاب بکنه وجود داره. بله بله بله. جان پاکس به حالاته خب عده زیادی معترض بودن از دانشجوهای دانشگاه های دیگه که می گفتن این همون حرکت های فاشیستیه که بارها اشاره هم شده بهش در مورد صحبت کردیم، داره خودش نشون میده. این هم برخی نظرات هم این در این رابطه این بود. جان پارسه بینام یک نکته باز هم دیگر این که این مسئله یمن هم که پرونده شکایتی در انگلیس با فروش چیزی معادل 3.5 میلیارد اسلحه به عربستان سعودی که همه اینا همون اول صحبت هم اشاره شد، همه اینا در
راه کشتار مردم بیگناه یمن و به ویژه خانواده هاشونه. بله این جریان رو بیشتر و بیشتر حالا این جنبش های وسیع توده های مردم که شب و روز علیه دانالد ترامپ تظاهرات میذارن جلوی هتل هاش، جلوی کاخ سفید، جلوی خونهش حتی، ها؟ بله هم در انگلیس این چنین روش داره ادامه پیدا بکنه، که حتما ادامه پیدا میکنه. دقیقاً اولین حرکتی که اینا مطرح خواهند کرد، یعنی در این حرکت خودشون این مسئله رو مطرح خواهند کرد، کشتار عجیب غریب کودکان یمنیه. بله بله، کودکان یمن اصلا در ارتباط مثلا مقایسه بکنیم با کودکانی که در جنگ عراق بعدن قبلا در جنگ افغانستان در جنگ لیبی کشته شدن، خیلی خیلی در سرش در یمن بالاست. بله بله، یعنی فقط فقر و بمب نیست ها. بله، کودکانی که از بمب و فقر نجات پیدا میکنن بعدن دچار به اصطلاح سوء هاضمه مالنیوتریشن میشن و عجیب غریب از این جهان میرن. یعنی تعداد وسیعی در از قحطی و از بی‌غذایی از بین میرن. فقط بیمارستان ها نیستن که مثلا دقیقاً بمیرن، این هم اینجوری تو خونه ها شب و روز از این دنیا میرن. بله، اینی که این هم خیلی مهمه که ما باید همیشه در صحبت هامون به این اشاره بکنیم و امیدوار باشیم که در آمریکا تمام این گروه های مختلف که ضد ترامپ برخواستن و وسیع هم تعدادشون بیشماره، یعنی تعدادشون قابل توجه، به این مسئله توجه بکنن و روی این مسئله بیشتر تاکید ببرزن. دقیقاً دقیقاً جواب بدم، اونو حتما باید پیگیری کرد، حتما در گفتگوی دیگر به این بخش یمن بیشتر بپردازیم، چون بسیار مسئله مهمی است و بسیار کم خبره، اجازه نمیدن که خبرش زیاد پخش بشه و آشکار بشه جنایتایی که اونجا میگذره. رابطه اون که اینقدر اینا به عربستان سعودی از نظر نظامی و مالی اون کمک میکنن، بله، عربستان سعودی مسلح میشه به مدرن ترین تسلیحات کشتار دست جمعی بر سر کودکان یمن. بله بله، و به همین دلیل هم هستش که چون جنگ نیابتی داره میکنه، در واقع این همه سکوت و این همه هم خفقان در مورد اون اتفاقات در اون جریان های وحشت انگیز انسان کش به وجود میاد. جناب پارسا بینام، میخواستم به اختصار یه توضیح بفرم در مورد آقای استیون بنین مشاور ترامپ، که حتما باز در گفتگوی دیگه بیشتر به این بپردازیم، که میگن این مغز متفکر ترامپه. میخواستم یه مقدار توضیح بفرمایید در رابطه با این شخص، که حتما در گفتگوی دیگر به طور کاملتر بهش بپردازیم. ببین ایشون اونقدر جنبه های فاشیستی داره که هنوز هم معتقده که اولین دشمن اینها کمونیست ها هستن، مخصوصا طرفداران لنین. بله، اینی که حتما در هفته های آینده که صحبت میکنیم به این مسئله من بیشتر با جزئیاتش. بله بله، به این شخصیت بپردازیم که بله. بر صورت امیدواریم که این جهانمون از این وضعیت آشفته بیرون بیاد و با این آثار بزرگی از حرکت‌ها و از این تلاش‌های مردمی که می‌بینیم در گوشه کنار جهان و به ویژه تو آمریکا وسعت بگیره و جهانمون از این وضعیت بلا تکلیف در هم ریخته غمزده و دردناک بیرون بیاد، جهانی بهتر باشه با صلح و دوستی و برابری و عدالت. سعدی گفت دو عاقل را نباشد کین و پیکار، ندانایی ستیزد با سبکسار. اگر نادان ز وحشت سخت گوید، خردمندش به نرمی دل بجوید. دو صاحب دل نگه دارن مویی، همیدون سرکشی آزرمجویی،
و اگر بر هر دو جانب جاهلانند، اگر زنجیر باشد بگسلانند. سپاسگزارم جناب پارسابینم که در این گفتگو شرکت کردید. تا گفتگوی دیگر با شما بدرود میگم و براتون بهترین ها را آرزو دارم. خیلی تشکر میکنم. شب روز شما بخیر. شنوندگان عزیز، به گفتگوی ما با آقای دکتر یونس پارسابناب درباره باز هم در این جهان پرتلاطم خونبار به هم ریخته، آشوبی که در خاورمیانه بزرگ به قول خودشان به وجود آورده بودند، در اروپا با شکل آوارگان و پناهجویان و بیخانمانها و در آمریکا در انتخابات ریاست جمهوری آنجا رخ نمود. آیا این فقط یک مسئله اجتماعی اقتصادی است یا بخش مهمی از کل بدنه نظام سیاسی آمریکا است؟ اوج امپراتوری آشوب در خاورمیانه و در دشمنی و کشتار کودکان و غیر نظامیان یمنی توسط عربستان سعودی و به دستور اربابان، فرمانهای ترامپ، و چرا ترامپ دست به این حرکت‌های ضد انسانی فاشیستی از نوع آمریکایی که در این کشور بی‌ماننده است زده است؟ چرا ترامپ یک فرمان اجرایی می‌دهد و مردم و بسیاری از مقامات دولتی و قضایی روبروی او می‌ایستند؟ چگونه پیشینه افراد کابینه انتخابی او؟ اینکه اینان چنو باوری باید داشته باشند تا این مشاغل را بپذیرند؟ شباهت‌های امروز با سالهای 1932 اروپای هیتلری و موسولینی و هیروهیتوی ژاپنی؟ چرا کشورهای مسلمان در این نوع فاشیستی به دو دسته تقسیم شدند؟ چرا اتباع عربستان با حدود 2370 و اماراتی 314 و مصری ها با 162 ترور آمریکایی ها کشوری خطرناک نیستند و در بین 7 کشور ممنوع المهاجرت حتی یک آمریکایی از سال 1975 به قول CNN تا کنون کشته نشدند؟ آیا ترامپ پس از نپذیرفتن قبولی فرمانهایش در دیوان عالی آمریکا استیزا خواهد شد؟ تفاوت کیفیتی تفرقه و جدایی در جامعه آمریکا بین سالهای 60 جنگ ویتنام و امروز؟ آیا ترامپ می‌داند اگر قصد حمله به ایران داشته باشد، جهان را به سوی جنگ سوم اتمی سوق خواهد داد؟ اقدام شجاعانه قاضی جیمز روبارت و همینطور برخی از وکلای آمریکا در رودرویی با فرمان ضد بشری ترامپ، تلاش‌های گروه‌های مختلف به ویژه کانون وکلای ایرانی در آمریکا برای مقابلگی با این فرمان و شکایت از دولت آمریکا و همینطور آزادی و رهایی هم‌میهنان دربند توجه می‌فرمودید، این گفتگوها در تلگرام، فیسبوک و توییتر با نشانی رادیو آزادگان قابل دسترسی است. صدای ما را از رادیوی ملی آزادگان میشنوید. در این بخش برنامه با شما بدرود میگیم و براتون بهترین ها را آرزو داریم. لطفاً به دنباله برنامه ها توجه بفرمایید.